سلام دوستای عزیزم، امیدواریم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. ما امشب در شمال ایرانیم، اومدیم به شهر متلقو و به درخواست خیلی از شما دوستان میخوایم بریم به مرکز خرید قو الماس خاورمیانه، همون دو برج زیبایی که روبرو میبینید، بریم و اونجا رو با همدیگه ببینیم. امشب پنجشنبه 15 دسامبر و ساعت هم حدود 8 شبه. متلقو که امروزه نام اون سلمان شهره و در قدیم به اون ساقی کلاگه میگفتن، یکی از شهرهای شمال ایرانه، در غرب استان مازندران و دقیقاً درست در کنار دریای خزر. یه شهر خوب و سرزنده که ما هر وقت به شمال بیایم حتما یه سری به متلقو میزنیم. این هم مرکز تجاری قو الماس خاورمیانه که خیلیاتون درخواست کرده بودید که یه ویدیو جدید اینجا بگیریم که ما حرف شما رو گوش کردیم، بریم که با هم دیگه این مرکز خرید رو ببینیم. شهر متلقو از تهران حدود 170 کیلومتر فاصله داره و تو سالهای اخیر با افتتاح آزادراه تهران شمال اگه ترافیک نباشه شما میتونید با حدود 3 تا 4 ساعت رانندگی از جاده چالوس به اینجا برسید. کلا متلقو هم یکی از معروفترین و بهترین سواحل توی شمال ایران رو داره و به خاطر امکاناتی که داره هر سال گردشگران زیادی به اینجا میان و دیگه تابستون و زمستون نداره و همیشه این شهر شلوغ و پر از جمعیت. برج‌های قو الماس خاورمیانه هم تو سالهای اخیر با سرمایه‌گذاری آقای احد عظیمزاده که از تاجران و کارآفرینان مشهور فرش ایرانه در مساحت 43,000 متر مربع ساخته شده و اینجا هم مرکز خریده که میبینید فروشگاه‌های خیلی زیادی داره و هم مجتمع مسکونی و مجتمع ورزشی اداری و یه هتل 5 ستاره بین‌المللی هم داره که اگه امکانش باشه ما حتما در آینده یه ویدئوی کاملی از این هتل میگیریم و توی کانال میذاریم.
اگه بخوام دقیقاً بهتون ساعتم بگم، از روی موبایل بهتون نشون بدم، پنجشنبه 15 دسامبر و ساعتم 8:19 است دقیقاً.
مثل همیشه نظرتون چیه که بریم قیمت ها هم ببینیم اینجا. این کاپشن قیمتش 1,299,000 تومنه که میشه حدود 33 دلار. امروز هم هر دلار در ایران 39,000 تومن شده. این کیف قشنگ زنونه هم 499,000 تومنه که میشه حدود 13 دلار. این لباس مجلسی هم قیمتش حدود 1,000,000 تومنه که میشه نزدیک به 25 دلار. دوستای عزیزم حتما نظرتون رو درباره این ویدیو و این قیمت ها به ما تو قسمت کامنت ها بگین که بدونیم توی شهری که زندگی میکنید یا کشورتون قیمت ها کمتره یا اینکه بیشتره. قیمت این شلوار هم 149,000 تومنه که میشه حدود 4 دلار. اگه خواستید به شمال ایران و سمت شهر مطلقو بیاین، بدونید که این شهر و اطراف این شهر مکانهای دیدنی زیادی داره. اول اینکه یکی از بهترین ساحل‌های دریای خزر در شمال ایران تو شهر مطلقوئه که امکانات تفریحی خوبی داره. جنگل تیلاکنار، غار دانیال، روستای اسبچین و با یه فاصله شهر و تلکابین نمک‌آبرود و جنگل‌های 2000 و 3000 هستش که میتونید هر وقت به اینجا اومدید این جاهای دیدنی هم ببینید.
خب مرکز خرید رو ما تا حدودی که میشد رفتیم و دیدیم. حالا بریم یه خورده تو شهر مطلقو هم قدم بزنیم و اینجا هم با هم دیگه ببینیم. الان دقیقاً اگه بخوام درجه هوا رو بهتون بگم، نه زیاد سرده و نه زیاد گرمه و حدود 12 درجه سانتیگراد دمای شهر مطلقوه. دوستای عزیزم، خیلی ممنون که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنون که مثل همیشه اما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. امیدواریم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. مثل همیشه براتون آرزوی موفقیت و شادی داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.